صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الأمين. برادران و خواهران بسیار گرامی و هموطن، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. امیدوارم با صحت و سلامت و سرحال باشید و زندگی این دنیا را با موفقیت و خوشی بگذرانید و برنامه ایمان و تقوا خوش آمدید، صفا آوردید. برنامه این هفته و ادامه برنامه گذشته درباره زندگی این دنیا منیس یک دوره امتحانی و سوالهای مربوط آن می باشد. انسان وقتی که به آخرت ایمان می آورد و حقیقت حیات این دنیا را درک می کند که حیات این دنیا یک دوره موقتی، یک دوره زودگذر و یک دوره آزمایش و امتحان است و حیات بعدی و دائمی وجود دارد که سرنوشت انسان در آن حیات به اساس ایمان و عمل انسان در این حیات تعیین می شود. وقتی این حقایق انسان درک می کند و می پذیرد، زندگی برای انسان بسیار پرمفهوم و پر هدف می گردد، زیرا درک این حقایق انسان را در مسیر بسیار روشن قرار می دهد، در مسیر آینده بسیار روشن، در مسیر دورفکری و دور اندیشی، در مسیر حق و حق پرستی انسان قرار می گیرد. و وقتی انسان در این مسیر قرار می گیرد، چون آینده برایش روشن است، به اساس آن آینده زندگی خود را، اهداف خود را، پلانهای خود را و طرز روش خود را تعیین می کند. خداوند متعال که ما و شما انسانها را در این جهان خلق کرده و در یک دوره موقتی قرار داده، زندگی را در مجموع برای ما امتحان ساخته است. چنانچه در قرآن عظیم شان فرموده است که الذی خلق الموت والحیات لیبلوکم ایکم احسن عملا. او تعالی آن ذات است که زندگی و مرگ را خلق کرده است تا امتحان کند شما را که کدام شما در عملتان بهتر هستین. زندگی نه تنها که در مجموع یک امتحان است، هر مرحله زندگی، هر دوره زندگی، هر حالت زندگی و هر شب و هر روز و هر ساعت زندگی و حتی هر لحظه زندگی یک امتحان است. ولی امتحان ها انواع مختلف دارد و بزرگترین امتحان برای انسان اول این است که با خالق این جهان ایمان بیاورد و با وعده‌های خالق جهان ایمان بیاورد، با وحی خداوندی ایمان بیاورد، با پیغمبرهای خداوند ایمان بیاورد و از جمله وعده‌های بزرگش و از جمله وعده‌هاش بزرگترین وعده‌اش آمدن قیامت و حیات بعد از مرگ است که انسانی که با خدا ایمان بیاورد باید حتما این وعده بزرگ خدا را بپذیرد و عقل و هوش انسان و فطرت انسان هم این وعده را با آسانی میپذیرد. ما انسان ها که از دیگر مخلوقات به صورت بسیار متمایز خلق شدیم و فرق بزرگ ما از دیگر مخلوقات عقل و هوش ماست، آزادی اراده ماست. خداوند متعال به اساس عقل و هوش ما و آزادی و اراده ما وظیفه اصلی ما را در این دنیا اطاعت خود و عبادت و بندگی خود ساخته است و این خودش امتحان است که کی نه تنها به خدا ایمان می آورد بلکه کی اطاعت و عبادت و بندگی خدا را انجام می دهد و کی نمی دهد. به همین ترتیب امتحان‌های مختلف دیگر در حیات ما وجود دارد
و وقتی از امتحان ها صحبت می کنیم یقینا که یک تعداد سوال ها در فکر ما خطور می کند. یکی از سوال هایی که زیاد مطرح می شود آن است که چرا خداوند متعال ما را در قدر امتحان ها قرار داد؟ امتحان های حیات برای انسان ها اهداف و فایده های بسیار زیادی دارد. امتحان ها انسان ها را مجبور می سازد که زحمت بکشد و آمادگی بگیرند و تکلیف ها را متحمل شوند و صبر و استقامت کنند. این تکلیف ها، این زحمت کشی ها، این صبر و استقامت ها، این آمادگی ها انسان را انسان مکمل تر، انسان تربیت یافته تر می سازد و سبب پرورش ما و شما، سبب نموی شخصیت ما و شما و بهبودی ما و موفقیت ما می گردد. خداوند متعال در سوره بقره در یک تعداد آیات از انواع مختلف ابتلاعات و امتحانهای انسانها در این دنیا که یاد می کند، درباره آنهایی که در مقابل این امتحانها عکس العمل مناسب نشان میده، خداوند به آنها میگوید که اولئک علیهم صلوات من ربهم و رحمه و اولئک هم المهتدون. معنایش این است که اینها هستند که رحمت خداوند و درود خداوند بر اینها میباره و این ها هستن که راه یاب هستن، هدایت یافتهند. بله، امین امتحان ها اگر درست در مقابل شخص عمل نشان داده میشه و کوشش بندگی خود انسان میکنه که از این امتحان ها کامیاب شوه، امین کوشش های ما و امین عکس العمل مناسب ما سبب از این میشه که رحمت خداوند بالای ما بباره، سبب از این میشه که ما راه یاب شویم، موفق شویم در دنیا و در آخرت. امتحان ها سبب عظیم میشه که انسان ها به خداوند رجوع کنند، یعنی توقع میره که انسان ها از نتیجه امتحانات مختلف باید به خداوند رجوع کنند. خداوند متعال اشاره به قوم بنی اسرائیل کرده میگوید و بلوناهم بالحسنات والسیئات لعلهم یرجعون. ما آنها را با حسنات، با نیکی ها و با بدی ها امتحان کردیم تا آنها رجوع کنند به من. بله، ما با حسنات، با نیکی ها امتحان می شویم، یعنی بعض اوقات برای ما نعمت های خداوند می رسد، آسایش، آرامی و به اشکال مختلف از نعمت های صحت، عافیت و غیره مستفید میشیم و این نعمت ها باید حس شکرگزاری را در ما برانگیزد و ما و شما را باید به شکرگزاری بکشاند و باید بنده های شاکر خداوند شویم و این شکر است که انسان به ایمان میکشاند و شکر است که انسان را به اطاعت و عبادت بهتر میکشاند. همچنان وقتی به بدی ها امتحان میشیم، وقتی مصیبت ها، تکلیف ها، زحمت ها و نارامی ها بر ما پیش میشه، در این وقت توقع میره و امید میره که انسان عجز خود درک کنه، بیچارگی خود درک کنه و قدرت خداوند درک کنه و در نتیجه به خداوند رجوع کنه و توبه کنه و در نتیجه انسان وقتی به خداوند رجوع کرد، توبه کرد، انسان بهتر و خوبتر می شود. بلی، در خوبی ها و بدی ها ما وقت امتحان می شیم باید از نتیجه آن به خداوند زیادتر رجوع کنیم. امتحان ها و آفت ها برای ما داده می شه تا این که استعدادهای ما که در داخل ما است به کار بیفتد. نیات پاکی که در دل داریم یا هر نوع نیت دیگه که در دل داریم، خداوند برای ما موقعی میدهد که آن نیت ها به عمل پیاده شود. بسیار ما هستیم که میگیم اگر من یک روز موقعی داشته باشم باز این کارا میکنم، باز این کارا میکنم، اگر یک روز اینطور چیزا به دستم برسه باز این کارا را میکنم. نیت های خوب و نیت های بد،
خداوند متعال در این دنیا همون موقعی را برای ما و شما میده که هر چیزی که در دل داریم در زمین در پیاده کنیم، در زمین، در عمل. خداوند میفرماید که ولی یبتی الله ما فی صدورکم ولی یمحص ما فی قلوبکم. معنایش این است که خداوند متعال امتحان میکند شما را در آنچه که در سینه های شما نهفته است و خالص میسازد آنچه که در قلب های شما است. ولی هر آنچه که در دل داریم خداوند موقع میدهد که آن را بکشیم و عمل کنیم با آن. امتحان ها و آزمایش ها زیادتر به کسانی داده میشه که خداوند آنها را دوست داره. هر قدر که خداوند کس زیاد دوست داشته باشه با آنها امتحانهای زیادتر میدهد. چنانچه که پیغمبرهای خداوند که محبوبترین بنده های خداوند بوده اند آنها زیادترین و شدیدترین امتحانها را گذشتانده اند. و رسول الله صلی الله علیه وسلم در این باره می فرماید که اشد الناس و بلاء الانبیاء. زیادترین امتحانها برای کسانی داده برای آن کسانی داده میشه که انبیا هستند، پیغمبرها هستند. و ثم صالحون، بعد از آن اشخاص صالح و بعد از به ترتیب ایمان و حسب دینش. رسول الله صلی الله علیه و سلم میفرماید که هر کس مطابق دینداری و ایمانش برش امتحان داده می شود. دیگه جای رسول الله صلی الله علیه و سلم میفرماید که خداوند گفته است اذا احب قوما ابتلاهم. وقتی خداوند یک قوم یک ملت دوست داشته باشه او را زیادتر امتحان میکنه. و رسول الله صلی الله علیه و سلم میفرماید در ادامه حدیث که اگر آن قوم در امتحان خداوند راضی بود و به خداوند بر رضای خداوند تسلیم شد خداوند از آنها خوش میشود، و اگر کسانی که غضب نشان دادن، قهر نشان دادن و آنها شکایت کردن و انتقاد کردن خداوند از آنها قهر میشود. ما امیدوار هستیم که ملت ما و شما از جمله امو ملت‌هایی بوده باشه که خداوند به اساس دوستی خود آنها را در ابتلاعات مختلف قرار داده است، مخصوصا در ابتلاعات معاصر. و دعا می‌کنیم که خداوند متعال ملت مظلوم ما را کامیاب و سرفراز در این امتحانات و ابتلاعات بزرگ داشته باشد. امتحانات خداوندی برای آن است که فرق بین خوب و بد شود، فرق بین جنتی و دوزخی شود. باید مستحقین جنت و مستحقین دوزخ تشخیص شوند و امتحانات مختلف انسانها را خوبی ها و بدی هایشان برشان سند قرار می ده و سند عملی می باشد که در روز قیامت در مقابلشان همه با وجود به شمول وجودشان اعضای وجودشان برشان شهادت میدهد. پس با یادآوری این چند اهداف و فایده امتحانها میتونیم ببینیم که واقعا امتحانها لطف و رحمت خداوندی است و به نفع و فایده ما و شماست، به شرطی که ما کوشش بندگی خود را بکنیم که در این امتحانها کامیاب شویم. سوال دیگری که مطرح می شود این است که خداوند متعال خو نتیجه امتحانها را خودش می فهمه پیش از پیش. چرا ما را در امتحانها قرار داد؟ بله، خداوند متعال نتیجه امتحانهای ما را قبلا می فهمه و همه مسائل آینده ما را، آینده زندگی ما را خداوند متعال قبلا می فهمه به اساس علم آینده، علم ازلی خود. و خداوند متعال لطف کرده که برای ما و شما موقع داده در این دنیا که عمل کنیم و به اساس عمل ما باز ما را قضاوت میکنه. یعنی ای از لطف و رحمت خداوند است که به اساس علم خود که درباره ما دارد و درباره آینده ما دارد ما را قضاوت نمیکند و در محکمه قرار نمیدهد در حیات ابدی، بلکه به اساس ایمان و عمل خود ما ما را خداوند قضاوت می کند و در محکمه قرار می دهد، که لطف و رحمت خداوند است. و اگر اشخاص، اگر فکر کنیم که
برای ما موقع امتحان داده نمی شد و انسان ها به جنت و دوزخ تقسیم می شدن، باز شاید بسیار کسا شکایت می کردن و می گفتن که ما مستحق از اینجا هستیم یا اونجا هستیم، یا ما باید دوزخ نمی رفتیم، ما باید به جنت می رفتیم. خداوند متعال برای ما موقع می ده که هر کدام ما شواهد و اسناد داشته باشیم. و مثال از این ما شما در مکتب و در فاکولته و یا زیاد در امتحان ها دیده ایم. یعنی یک معلمی که برای یک شاگردا یک صنف درس میده، در طول سمستر و در طول سال خوب درک میکنه که کدام شاگردها چقدر لیاقت دارن، کی مستحق چه قسم نمره است. مخصوصا در آخر سمستر و آخر سال برای معلم اکثرا واضح میشه. اما با وجود این وضاحت، او حق نداره که شاگردار نمره بده به اساس حدسیات خود. باید که پارچه امتحان برای شاگردا بده تا شاگردا در پارچه سند داشته باشند و معلم برشان نشان بده که شما مستحق ناکامی هستین یا کامیابی هستین یا مستحق چه قسم نمره هستین. و تا کسی شکایت کرده نتونه که من اگر امتحان گرفته می شد و پارچه می بود، باز من نشان می دادم که چقدر لایق بودم یا چی نمره را مستحق بودم. بله، خداوند متعال که علم مطلق داره و مانند انسان ها حدس نمی زند، بلکه واقعا همه چیز برش ثابت است، بازم لطف کرده برای ما موقع داده که خود ما بر اساس ایمان و عمل خود آینده خود را تعیین کنیم. سوال دیگه که مطرح میشه که چرا خداوند ما را از اول کامل خلق نکرد و چرا در امتحان قرار داد که تا از نتیجه امتحان کامل شویم. خداوند متعال خواسته است که راه تکامل و پرورش را ما به پای خود طی کنیم و به اساس اختیارات خود، به اساس اعمال خود ما پرورش بیابیم و پیش برویم. سوال دیگه که مطرح میشه این است که چرا خداوند متعال به ما اجازه و قدرت گناه کردن را داده است؟ برادران و خواهران گرامی، برای درک جواب این سوال باید به خود یادآور شویم که قبل از وجود انسانها مخلوقات دیگری در این جهان وجود داشتند. از لحاظ ضرورت‌های انسانی، ضرورت‌های نفسانی و ضرورت‌های شهوانی و خواهشات که به ما مشابه بودن، حیوانات بودن و حیوانات وجود داشتند. و از لحاظ مشابهت روحانی، ملائک وجود داشتند در دنیا. فرق ما با حیوانات در عقل و هوش ما و در آزادی اراده ماست. اگر انسان‌ها را خداوند مانند حیوانات همه چیز زندگیشان را و کارهایشان را پیش از پیش تعیین میکرد و به اساس غریزه که حیوانات عمل میکنن و هیچ از عقل و هوش خود استفاده نمیکنن، اگر ایتو می بود دیگه ما هم به عقل و هوش هیچ ضرورت نداشتیم، چرا ضرورت به تصمیم گیری نداشتیم. و وقتی ضرورت به تصمیم گیری انسان نداشته باشه دیگه همه چیزش پیش از پیش تعیین باشه، مثل که حیوانات زندگی میکنه، ما هم همون قسم به اساس غریزه ها زندگی میکردیم. و در آن صورت اگر عقل و هوش و آزادی اراده نمی داشتیم دیگه ما یک نوعی از حیوانات می بودیم. و به همین ترتیب اگر از نگاه روحانی بر ما اختیار نمی داشتیم و اجازه گناه را نمی داشتیم دیگه ملائک وجود داشتن و ما مثل ملائک می بودیم. و فرق عمده که خداوند برای انسان داد امین است که انسان به اختیار خود، به اراده خود، به اساس عقل و هوش خود اینها عمل کنند. و با وجود این که ما و شما همیش کوشش کنیم استفاده مثبت کنیم، بازم انسان هستیم، از پیش ما سهو و خطا صورت میگیره، بازم امکان داره که گناه کنیم. ولی خداوند متعال هر وقتی که گناه میکنیم به ما رهنمایی کرده است که چی کنیم، راه حل آن را نشان داده است. راه حل گناه توبه به خداوند است، برگشت به خداوند است. و هر وقتی که گناه از پیش ما صورت میگیرد، به زودی ممکنه باید به خداوند رجوع کنیم و توبه کنیم. و تا وقتی که گناه ما متداوم نباشد و به صورت استثنایی باشد و هرچی زودتر توبه مخلصانه بکنیم
و وعده کنیم که گناه را دیگه تکرار نمی کنیم. خداوند متعال وعده کرده است که گناه ما را می بخشد. لذا گناه کردن اگر اجازه داده شده است، راه حل هم دارد و باید دائم نباشد. سوال دیگه که مطرح میشه که چرا در این دنیا اینقدر بی‌عدالتی ها و ظلم وجود دارد؟ وقتی که انسان ها برایشان آزادی اراده داده شده اند، یک تعداد از اینا از این آزادی اراده سوء استفاده کرده و ظلم و فساد زیاد را می کنند و انسان های نیک و پاک را به تکلیف و برنج های مختلف مواجه می سازند. اما خوشبختی آن است که حیات این دنیا یک حیات موقت است و برای یک دوره موقت اینها اجازه داده شدند که این ظلم ها و بیعدالتی ها را بکنند و خداوند متعال وعده کرده است که این ظالمین و این ستمگرها در حیات ابدی در زندانهای جهنم اینا می باشند و بنده های نیک و پاک زندگی بسیار پر آسوده و پر مرفره در جنت می داشته باشند که از تکلیف و رنج این ظالمین کاملا آزاد و فارغ و دور می باشند. سوال دیگه که مطرح میشه این است که چرا در دنیا و در طبیعت این وقایع و آفات و حادثات طبیعی رخ میده که انسان ها از نتیجه آن چقدر رنج میبرند و چقدر میمیرند؟ برای درک جواب این سوال باید با شما به خود یادآور شویم که طبیعت و کائنات همه به استثنای انسان ها و جن همه به خداوند تسلیم هستند. یعنی هر کار از اونا، هر حرکت از اینا به اجازه خداوند و به امر خداوند صورت میگیرد. لذا هر واقعی طبیعی که رخ میدهد باید بدانیم که به اساس امر خداوند صورت گرفته است و در آن به شک اهداف و حکمتهای گوناگون وجود دارد. خداوند متعال این وقایع را امتحان برای بشر میسازد که کدام از انسانها از نتیجه این وقایع به خداوند رجوع می کنند و کدام یک از انسانها از خداوند شکایت می کنند و خداوند را نعوذ بالله ملامت می کنند. وقایع طبیعی انسان را وادار می سازد که عجز خود را درک کند، بیچارگی خود را و ناتوانی خود را درک کند و در مقابل قدرتهای خداوند را درک کند و در نتیجه باید انسان به خدای خود رجوع کند و وقتی که خدا به خدا رجوع کرد از او انسان بهتر جور میشه. وقایع طبیعی یادآوری از روز قیامت است که یک روز تمام این جهان حرکات میکنه و طور خداوند برشان امر میکنه که همه چیز از بین بروند. یعنی اگر امروز یک به اصطلاح به طور مثال یک زلزله اگر در یک جای دنیا رخ میده، یادآوری از این است که یک روز در تمام دنیا زلزله بسیار بزرگ رخ میده که تمام کره زمین شور میخوره و طور شور میخوره که همه زمین و تمام زندجانهایی که در روی از او است از بین میرود. بله، یادآوری قیامت برای یک انسان بسیار مهم است که زود زود صورت بگیرد و انسانهایی که از دیگه ترتیب نمی آموزند این واقعات باید برشان درس بده و متوجه شوند و خود بر روز قیامت آماده بسازند. کسانی که در این واقعات رنج میبرند اگر در مقابل این رنج و تکلیف صبر میکنند و به خداوند رجوع میکنند، اینا از نتیجه این تکالیف و رنجها گناههایشان بخشیده میشه و اینها به خداوند مقرب میشن و پاداش و جبران تکلیفها و رنجشان در آیات آینده ضمانت شده است توسط خداوند. و آنهایی که در این امتحانها ناکام میشوند و از خداوند شکایت میکنند و سوالهای عجیب و بیجا میکنند از خداوند، اینها در این امتحانها ناکام میشوند. آنهایی که در این واقعات میمیرند اگر مؤمن و به اساس ایمان مردند
اونا دوره های تکلیف ها و رنج هایشان ختم شده و دوره های خوشیشان و آسودگیشان شروع شده است. آنهایی که کافر مردن یا ظالم مردن یا در بدی و در گناه مردن، آنها مهلت هایشان ختم شده و جزاهایشان شروع میشه. وقتی آفات طبیعی صورت میگیره، انسان های دیگه که از این واقعات خبر میشن، برشان امتحان است که اینها چی عکس العمل نشان میده، اینها چقدر به کمک بیچاره ها و کسانی که در این واقعات رنج دیدن به کمک از اینها میپردازن و از وسایلی که خداوند برشان داده در خدمت از اونها قرار میدن. یک مؤمن و یک مسلمان واقعی در تمام واقعات و در تمام حالات یک برنده است. رسول الله صلی الله علیه و سلم بسیار زیبا میفرماید که متعجب میکنم به حالت یک مؤمن. اگر برای او خوشی برسد، اگر برای او نعمت برسد، وقتی مؤمن شکر میکند، از نتیجه خوشی ثواب میگیرد و از شکر خود ثواب میگیرد. و اگر برای آن مصیبت میرسد، در مقابل مصیبت صبر میکند و از نتیجه صبر خود مؤمن هم اجر میگیرد. لذا در هر حالت یک مؤمن واقعی برنده است و این رسول الله صلی الله علیه و سلم میفرماید که تنها یک مؤمن این حالت داره و هیچ کس دیگه نداره. برادران و خواهران محترم، به می ترتیب سوال های بسیار زیاد دیگه ما و شما در این موارد داریم و باید بکنیم و سوال های خود مطرح بکنیم و جواب های خود کوشش کنیم پیدا کنیم و از نتیجه فهم بهتر این موضوعات توقع میره که ما و شما به خدای خود بهتر رجوع کنیم و بنده های بهتر، صالحتر، عابدتر و مطیعتر شویم. انشاءالله بعض مفاهیم دیگه و موضوعات دیگه هم به ارتباط امتحان های گوناگون حیات است که در برنامه آینده ادامه خواهیم داد و به این ترتیب دعا میکنیم که خداوند متعال ما و شما را و ملت مظلوم و بیچاره ما را و تمام ملت های مسلمان در امتحان های مختلف زندگی کامیاب و سرفراز بسازد. خداوند متعال به همه ما و شما توفیق بدهد که هرچی بهتر وظایف خود را درک کرده و آن را انجام بدهیم. آمین یا رب العالمین. و السلام علیکم و رحمت الله و برکات. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم مولاي صل وسلم دائما صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم.